مثلا در اول قرنتیان فصل 12 رو هفته قبل براتون هارزارو خون که چگونه اعضای بدن با هم وصل هستش. یه قسمت از بدن درد میگیره، تمام بدن درد میگیره که سعدی در برابرش چی گفت بنی آدم که اعضای یک دیگرن که در آفرینش یک گوهرند. اونا هفته قبل صحبت شد. ولی در همچنین من امروز دو شخصیت دیگه رو میخوام نشون بدم. یکی عمر خیام و خود عیسی مسیح. عمر خیام ببین چی نوشته. همچنین خیام با روایی معروف خودش در مورد زنی که با فاحشه‌گری یا فاحشگی زندگی خود را میگذراند چه اشاره‌ای کرد؟ اونو خوند دیگه. کجا خوند؟ در یوحنای جان چپتر 8 verse 3 to 11. ببینید کاملا اینجا نوشته. یوحنای فصل 8 آیات 3 11 که یکی از آیه اینه که وقتی این زنی که داشت خود فروشی میکرد میری به چی جواب داد؟ گوه اگر هر کس گناه نکرده سنگ اول بندازه. چون تو قانون موسی باید سنگسار میشد دیگه این خانمی که خود فروشی میکرد. ولی چه جوابی داد؟ گفت اگر سنگ اول رو هر کس که گناه نکرده بنداز. هر کی از شما گناه ندارد چیکار کنه؟ اول بر اون سنگ بده. پس باید خودش بندازه این سنگو دیگه، چون اون بیگناه است. ولی اونم نکرد. حالا ببین همین آیه رو خوند خود خیام. ببین چی شعر نوشت. اسلاید بعدی شیخی به زن فاحشه گفتا مستی، هر لحظه به دام دیگری پابستی. گفتا شیخا هر آنچه گفتی هستم، اما تو چنان که می نمایی هستی. توجه کردید؟ آنچه که می نمایی هستی. آیه بعدی خدا را شکر میکنم. شاعران کتاب مقدس انجیل میخوندن و شعر میگفتن. عیسی مسیح چی گفت؟ عیسی مسیح در بعد خودش میگه تنها کسی که حالا پندار نیک، گفتار نیک و کردار نیک و انجام میداد، خلاصی بسیار جامع از دین زرتشتی است که با مرگ و قیامت روز سوم از مردگان اعلام نمود که آن را برای همیشه در دل ایرانیان به اثبات رساند که جا دارد همه ما ایرانیان از طریق دریافت روح القدس پندار نیک، گفتار نیک، کردار نیک رو چیکار کنیم؟ در قلب خودمون چیکار کنیم؟ تحقیقش کنیم، حکاکیش کنیم که بدان عمل نماییم. پس بنابراین اسلاید بعدی ما احتیاج به انقلاب اخلاقی داریم، نه انقلاب سیاسی. همین اخلاق خوب مسیحیان است که جامعه ما را چی؟ میسازند. تا حالا نساخت دلایلی داره، ولی جامعه ما با اخلاق مسیح میتونه شکل بگیره. خانواده ما بقاش از طریق از خود شخصیت مسیح میگیره. روزی که میخواید بریم پیش خداوند نمیگه هر کدوم شما چقدر آیه کلام خدا رو میدونید، چقدر شما پر هستید از اطلاعات الهیات مسیح. میگه نه، چقدر شخصیت شما در زندگی ما نقش بسته. آمین؟ آمین؟ تمام هدف از مسیحیت اینه که ما باش مسیح، شخصیت مسیح در زندگی ما باشه. امروز برادر جرالد صحبت میکنه، فردا اینا فردا دیگه پس فردا برادر وحید صحبت میکنه. هدف از صحبت کردن چیه؟ فقط داره ما رو تکون میده در مقابل چی؟ در مقابل شخصیت مسیح. یعنی مسیح شخصیت داره، خدا شخصیت داره و کار خدا اینه که از طریق مسیح شخصیت سازی در وجود ما انجام بده. آمین؟ خواهش میکنم برادر جرالد would you please come and join with us now. خدا رو شکر برادر جرالد پیغام بسیار زیبا خوبی رو برای ما داره، پیغام بسیار جالبی. امیدوارم همه ما گوش کنیم به اراده خداوند رو بطلبیم. برایشون اسلاید بعدی A delight to be here. میگه خیلی خوشحالم که در میان شما هستم. And it's great to be with my friend Pastor Sam. We worked in the Middle East together.
مثل خدا رو شکر ما با هم دیگه در خاورمیانه با هم کار می‌کردیم. And God blessed the work. خدا رو شکر که با کارهایی که انجام شده همش برکت می‌بره. And great to see a congregation like this. This is tremendous. خدا رو شکر خوشحالیم که در جماعتی رو که در حضور خداوند می‌بینم. And I don't know who all those kids belong to, but you're making beautiful kids. میگه من نمی‌دونم بچه‌ها متعلق به کی هست ولی خدا رو شکر خداوند چه برکاتی رو تو این کلیسا برای شما هر طریق بچه‌ها داده. Today I'd like to speak to you from some words that Jesus gave to us. میگه من پیغامی رو امروز که عیسی مسیح به من داده منم به شما میرسونم. Found in John chapter 12. میگه در راجع به خود یوحنا فصل 12 در صحبت میکنه. Verse 24 و آیات 24 تا 25 and 25. و بله 24 و 25 اسلاید بعدی بله باید میگویی Jesus said this. عیسی مسیح فرموده I tell you the truth. Unless a kernel of wheat falls to the ground and dies, it remains only a single seed. But if it dies, it produces many other seeds. The man who loves his life will lose it, while the man who hates his life in this world will keep it for eternal life. چقدر آیه مهمیه. این چه آیه مهمیه که امروز شما داره میرید اقلا بدونید داره چی رو این صحبت خود عیسی مسیح کرده. آمین آمین به شما میگویم اگر دانه گندم در زمین میافتد نمیرد تنها ماند، لکن اگر بمیرد ثمر بسیار می آورد. کسی که جان خود را دوست دارد چکار میکنه؟ آن را هلاک کند و هر که در این جهان جان خود را دشمن دارد، یعنی همش منافع خودش در نظر میگیره. وای من الان شهادت میدم الان من میگیرم میکشم. نه، تو باید وقتی یه ایمان داری انجام بدی. جهان چی میگه؟ میگه هر کی در این جهان جان خود را دشمن دارد تا حیات جاودانی آن را نگاه خواهد داشت. One day Jesus was walking through the fields of wheat. موقعی که عیسی مسیح داشت قدم میزد در مزرعه گندم، His 12 disciples were around him. این 12 شاگرداش هم با دور برش بودن. And Jesus ran his hands over the tops of those stalks of wheat. میگه دست زیبای خودش هم تو آرام روی گندم داشت میذاشت. He took one of the stalks. یه دونه از این شاخه‌ها رو بلند کرد. And then he took the head. بعد سرش برداشت and he picked off بعد اونو یه دونه از این دونه ها رو بازش کرد. one of the kernels توی پوسته بودش اونو بازش کرد of wheat. که از توی همون شاخه از گندم در آورد. And he said, بعد گفت I tell you the truth. من یه چیز حقیقت به شما بدم. Jesus does not lie. مطمئنه که عیسی مسیح دروغ نمیگه. There's many people in the world that don't tell you the truth. It's fake news. Jesus doesn't give you fake news. امروز مردم دنیا براتون فریب میدن، دروغ میگن و نانه و نرخ روز میخورن، ولی عیسی مسیح که دروغ نمیگه. He says, unless the kernel of wheat falls to the ground and dies, it remains a single seed. But if it dies, it produces many other seeds, sometimes 30, 60, or 100 other seeds. Amen. Hallelujah. خیلی خوب. همش این یادتون باشه یه دونه گندم باید آخرش میفته روی زمین ولی میمیره، ولی در مقابل مردن اون دانه اون رویده میشه. حالا 30 60 یا 100. There's a kernel of wheat. فقط نگاه کنید یه دانه گندم، فقط مشاهده کنید یه دانه گندم ها. Can you describe it to me, Pastor? میگه اینو خواهش کنم توضیح بدید. Is it big? No. Little. میگه واقعا مسئولین که طبیعی دانه گندمه. Is it wrinkly? Like my face? No. It doesn't seem like it's very much. میگه هیچ میبینید که بزرگ نیست، یه چیز خیلی کوچولویی یه دانه است. You see it?
همه شما میبینید یه دانه کوچولوست. I lived in Germany. This one came from Germany, just near where we lived. میگه من از آلمان آمدم. من همون قسمت دیگه زندگی میکردم که بغلش کشاورز هم چیزی Is this کشاورز. working? This one's working. This one's working better. Thank you. So Jesus had a little kernel of wheat in his hand. میگه عیسی مسیح یه دونه از این دونه‌های گندم آورده رو دست خودش گذاشته. There it is. Not very big. نه میگه نه زیاد یه دونه شو. Friends, میگه دوستان your life is like a kernel of wheat. آیا خانم شما یه گندمی از زندگی شما نیست؟ You say, really? میگه واقعا؟ Yep. میگه. And sometimes we go home. بعضی موقع میریم تو خونه. We turn the light off. میگه ما چراغ خاموش کنیم. We lie in our bed. ما میریم رو تخت خواب میخوابیم. And we think, what's my life? میخوابیم بعد میگیم زندگیمون چیه؟ Oh, I have lots of friends, but here I am. I don't feel very big. I don't feel very significant. موقعی که میخوابم من خیلی دوستای خود دارم، خیلی چیز دارم. ولی وقتی میخوابم دیگه همین هیچ چیز دیگه نیستش. چیز مهمی نیستش در زندگی. سیگنیفیکانت یعنی چیز مهمی نیست. نیستش. You know, I can take this kernel of wheat میگه این دانه رو برمی‌دارم. and I can put it on my kitchen countertop. میگه این دانه رو برمی‌دارم میبرم روی کانتر تاپ یعنی همون روی چی هستش روی قابلیت آشپزخونه میذارم. And in the morning I could come down and I say, hello, kernel of wheat, how are you? بعد دیگه هر روز وقتی این دونه رو بذارم روی همون کیچن روی همون کابینت بعد نگاه کنم هر دفعه بهشون سلام حالت چطور؟ Are you nice and warm? میگه آیا گرم هستی یا خوبی؟ الان داره باهاش صحبت میکنه با Are you nice and dry? آیا من واقعا خشک هستی و درای هستی خشک هستی؟ You look so nice. میگه تو خیلی قشنگ هستی. And then you go. بعد میگه And then the next day you look at it and it's the same thing. میگه روز بعدش هم که میاد میبینه همون دانه هست و با همون شکل قیافه خودش. And it's the same thing next month. اما دوباره ماه دیگرش هم همینه. And the next year. در سال دیگرش هم همینه. تغییری نکرده. And you say, is that what a kernel of wheat? میگه واقعا همینی که دانه گندم باید همینطوری باشه به همین صورته؟ Is that what it was made for? میگه آیا واقعا این دانه برای همین ساخته شد که برای روی کابینت آشپزخونه با قرار بگیره؟ No. نه. What was it made for? ولی به چه منظوری پس رویده شد؟ I know Persian New Year is soon. Yes, that's right. Next month. Spring is coming. Yes. Hallelujah. Yeah, March 24. Warm weather. Praise the Lord. But you know, every farmer knows. میگه همه کشاورزا الان میدونن که بهار در میاد. In the spring, he has to make a decision. میگه همه کشاورزا میدونن که بهار داره میاد و باید یه تصمیماتی بگیرن. Will he keep that kernel of wheat there? میدونن که این دونه بالاخره باید کاشته بشه. Or will he go into the garden outside? یا اینکه تو بره کاشته بشه در بیرون حیات خونه. And work that soil, dark, black, cold, wet soil. بله. میگه الان در حال حاضر وقتی میبینیم خاک سیاه، سرد و خشک و یعنی یخ زده. Leave it here? میگه بذارم اینجا Or plant it? یا اینکه اینو بردارمش در وقتش بکارم در روی زمین. بکارمش روی زمین. Cold. درسته هوا سرده، ناجوره. Risky. و ممکنه خطرناک داشته باشه. به هر صورتی. But a good farmer knows. ولی کشاورز خوب میدونه. If he does not do that, اگر نکنه این کارو he will never see a miracle. اگر این کار نکنه هیچ موقع معجزه در زندگی خودش نمیبینه. He plants it. بالاخره میخوادش. He covers it over. بالاخره خاک هم روش میریزه. He waits. بعد صبر میکنه. He waits. هی صبر میکنه. And in 2 weeks, all of a sudden, بعد 2 هفته ناگهان یک چیزی در میاد. a little sprout grows. یه کم کم یه جوانی میزنه میاد بیرون. And it grows. بعد کم کم رشد میکنه. And you talk to it. Good. Keep growing. حالا میتونه با استفاده کنه. حالا دیگه کشاورز دیگه در حاصل خودش میخواد بدونه دیگه.
میبینه میگه حالا داره روی And all of a sudden, you see a little head develop at the top. کم کم که وقتی بلند میشه دفعه میگه سری در آورده و داره شاخه میکنه. And before you know it, there's not one kernel, but there's 70, 80, 100, 200 beautiful kernels. عزیزان من با یه دانه کاشته میشه بعد از این دفعه میبینی از همینجا یا 30 تا یا 60 تا یا 100 تا در میاد. One becomes 200. ممکنه یه دونه 200 دانه در میاره. Wow, a miracle. واقعا معجزه آسا است. But you have to risk. ولی باید ریسکش کنی. باید ریسک باشه. باید بری. بالاخره سرما هست، خاک هرچه هست، بالاخره باید ریسک انجام بدی. And when Jesus said these words to his disciples, وقتی که عیسی مسیح مسائل برای شاگردای خودش زد، they were about to take Jesus. گفت چیزی رو برد. Say it please. And they took him and they nailed him on the cross. بله. بعد نگاه کنید میخی که عیسی مسیح رو پا دست پاش برد. نگاه به میخش نگاه کنید. And he hung between heaven and earth. وقتی که دست خودش کاملا افقی دراز کرد در حضور خداوند. وقتی که خونش ریخته شد روی زمین. The disciples were afraid. They ran away. تمام شاگردان فرار کردن ازش. His mother, حتی مادرش. the apostle John was there. یوحنا در حضور البته یوحنا و خود مادر عیسی مسیح در حضور در جلوی صلیب بودن. And he said the words. به عیسی مسیح به یوحنا گفت It is finished. میگه دیگه به اتمام رسید، تمام شد. Everybody wept. همه داشتن گریه میکردن. And they took him down from the cross. و او را از صلیب آوردن پایین. And they put him in the grave. بالاخره چیکارش کردن؟ آخرش رو دفنش کردن عیسی مسیح. Their heads were down. سرش پایین بود. Their shoulders were down. شوناش پایین بود. They walked away. دیگه آرام داشت. Hope was gone. امید رفت. Day one. بعد رفتن، همه رفتن. Day two. دوم روز رفتن. But the third day, روز اول رفت، دوم رفت. God raised him from the dead. بعد نهایتاً روز سوم از مردگان عیسی مسیح قیام کرد. And Jesus is alive today. عیسی مسیح قیام کرد و زنده است و همیشه جاوید و همیشه زنده است و هم در کنار ماست. آمین. But many of the followers of Jesus, when they saw him in the grave, they left. و بعضی از اینا که دیدن و جسد و مرده رو دیدن و رفتن دیگه اصلا رفتن دیگه دنبالش نبودن. But they saw him alive. و بعد از اون متوجه شدن که ای روز سوم از مردگان قیام کرد. And then they understood. بعد تازه متوجه نظرشون افتاد. Wow, he died? But now he lives. اوه این مرده ولی بعد از 3 روز قیام کرد. And I'm his follower, and he says, as the Father sent me, so send I you. I need to die to my own will, and I die, but yet then I live. و میگه من با ارادی خودم مردم و زنده شدم و الان دارم زندگی میکنم. The world says, دنیا میگه you want to be happy? میگه تو میخوای خوشحال باشی؟ دنیا میگه Take lots of selfies. و آره دیگه همونی که تلفن رو بردار و با It's all about me. همه مربوط به من میشه، همه منم. Get lots of money. من مطرحم، من پول میخوام، Live for myself. من همه رو برای خودم I میخوام. don't care about anybody. به دیگران اهمیت نمیدم، فقط همه چیز برای خودم هست، خودخواهی. And you become overdosed with yourself. آخرتر از اخلاقیات خودت، شخصیت خودت خارج میشی در یه حالت دیگه. ولی هیچ موقع خوشحال نیستی. And Jesus said so many times, عیسی مسیح در چند مورد صحبت کرد. do the opposite. میگه چرا مخالفش رفتار میکنی؟ The world says hate. میگه دنیا میگه تو من از تو متنفرم. Have revenge. میگه انتقام میگیره. I say, میگه من برای به شما چی میگم؟ love. میگه من به شما میگم عشق. Forgive.
بخشیدن بخشش. The world says doubts, don't believe. میگه دنیا به شما رو در شک و تردید قرار میده، باور نکنید. Jesus says believe. میگه عیسی مسیح ایمان داشت، ولی قبول داشته باش، با من اطمینان داشته باش. And Jesus said, take your life. میگه این دانه رو بردار، دانه رو نگاه کن، دانه حیاته. And I say to Jesus, it doesn't seem like much. میگه من این دانه رو نگاه میکنه به عیسی مسیح، میگه بابا این چیزی نیست، یه دونه دانه است. He says, that's not true. میگه درست نیستش اینطور که فکر کنید. Don't listen to the people that say you're not worth anything. به مردم دنیا نگاه نکنید که به شما را دیسکارج میکنن، یعنی میگن شما هیچ کار هستید، هیچ ارزشی ندارید. Don't listen to the devil that says you are ugly, you're no good, you have nothing to offer. Don't listen. همین که بارها گفتم بزرگترین دشمن ما با مغز فکر ماست و دنیای ماست که تو را به منفی و بافی رو در زندگی به وجود بیاره و گوش نکن. God made you. خداوند تو را ساخت. Each and every one of you, and He made you all different, and He knows your name, and He knows every one of your hairs, whether white or black or whatever color. ما با شخصیت‌های مختلف ساخته شدیم، ولی هر کدوم ما را نام به نام میشناسه و میدونه چطوری بر حسب شخصیت ما را به شباهت خودش در بیاره. And He says, trust me. میگه اطمینان داشته باش به من. Trust me with your life. میگه با تمام زندگی و تمام قدرت رو اطمینان داشته باش به من. And serve me. بعد خدمت کن به من. It was Africa. میگه من وقتی در آفریقا بودم We had left Canada. و ما از کانادا خارج شدیم رفتیم آفریقا. My wife was, well, we were actually a youth pastor at Baby Glen Church. I don't know if you know where Baby Glen Steeles, before there was even any buildings there. اصلا میگه بدونی که اصلا ساختمانی چیزی باشه، من به پاستر بیبی گلن چرچ بودم. 45 years ago, she was there a long 45 سال قبل. We were there. ما اونجا بودیم. And they asked us to go overseas. بعد خداوند ما را هدایت کرد که رفتیم خاورمیانه overseas. I wanted to serve Christ. می‌خواستیم خدمت بکنیم تو زن شوهر برای خداوند. We went to Africa. ما رفتیم آفریقا. We went to Ivory Coast. و ما رفتیم آیوری کوست. You know where Ivory Coast is? No. Okay, you know Africa? Okay, right there. Yeah, The Armageddon. That's where we went. میگه اونجا رفتیم. 3 little boys. سه تا بچه‌های کوچولو. We were in a little city called Mboko. میگه در وسط شهر که اسمش دیمبولو بود. There was a church. اینجا یه کلیسایی بود. There were a few churches. یه چند تا کلیسای دیگه بود. And things were good. خیلی Many people were becoming Christians. بعضی از اینا به مسیح ایمان آوردن. We lived on the top of a little hill. میگه ما تقریبا در بالای تپه زندگی می‌کردیم. And one day, Pastor, it was a Monday. دوشنبه بود. اون روز دوشنبه بود. I was tired. من خیلی خسته بودم. You know, Pastor, you work hard on Sunday. Yes, of course. Monday. معمولا خادمین که شبانه روز یک دوشنبه خیلی خسته، برای که یک شنبه خیلی انرژی مصرف می‌کنه. دوشنبه خسته بودم. So I got out of my house. من برای I was going to walk to town. رفته بودم قدم بزنم تو شهر. So I walked down and I went like this, and then the hill went down, and on the left side there was a big building with walls as high as this. میگه تا پادش میدم ولی دیوارای بلندی رو دیدم. And in my heart, I heard a deep impression. I think it was God, Jesus was speaking to me. He said, I want you to go there. هدایت شدی که به طرف چپ بری. It was the local prison. بعد که به هدایت رفت اونجا معلومه یه زندانی بود. And sometimes you just don't want to listen to God. بعضی موقع ما دلمون نمیخواد کلام خدا رو بشنویم. So I just like walk, la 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 la. I'm not interested. یعنی بعضی موقع ما همینطور هستیم وقتی میخوایم کلام خدا رو میخوایم بشنویم ولی گوشامون رو میخوایم ببندیم که دیگه نه چون برای ما نیستش میبندیمش. And a few days I would do that, but God said, I want you to go to that prison. میگه خود روی یک نیروی به من گفت برو به طرف چپ. Have any of you ever been afraid? میگه تا حالا کسی دید شما رو دید ترسیدید تا حالا؟ Nobody's. میگه کسی تا حالا ترس و درسیش تجربه کرد؟ We're all afraid. ما همه Strong men. ما همه میترسیم. I was afraid.
Sure, I was doing many good things, helping people and all that, and God says, go to the prison, African prison. میگه همه چیز هست ولی یه ترسی در من افتاده بود ولی از این نیرو هم با من میگفت که برو توی زندان آفریقا اونجا رئیس بزن. I said, no, it's good, you know, I'll just leave it over here. درست مثل یک گندمی که هستش بجای که بکارمش نه خیلی سخته برای من تو سرما و زینم همین بذار روی کیچن آب باشه روی آشپزخونه کابینت آشپزخونه باشه. And God was saying, no, I want to take you there and I want you to be planted over there. این بدرد من نمیخوره خدا با من میگه این بدرد من باید برای اینو بکارش برای همین کار داره زندگی خودش انجام شد. At last I said, okay, God. بالاخره بعد این ترس و نهار بالاخره با خداوند گفت خیلی خوب میرم. I went towards the prison. وقتی که به طرف در زندان رفتم. All the guards were there. تماما همه با لباسای مسلح و لباسای محفوظ خودشون به طرف چپ رفتن. Stop! Who are you? فوری دیدی که آمدم میگم تو متوقفش کرده که تو کی هستی؟ I'm the pastor. I'm a pastor from the church. گفت من یک کشیش کلیسا هستم. What do you want here? میگه اینو بچه اینجا آمده اینجا هستم. چی میخواد؟ Sorry, but I'd like to come and maybe help some of the prisoners. من آمدم اینجا که ممکنه بتونم یک کلیسایی که زندانی هستن احتیاج به کمک دارن بیام کمک کنم. Said, why do you want to help the prisoners? میگه برای چی میخوای کمک کنی به دیگران؟ They're no good. همه اینا هیچ کدومشون خوب نیستن. They're low lives. نه اینا زندگی ندارن زندگی رو باخته است. I said, well, maybe, but God still likes. میگه ولی خداوند من زنده هستش ممکنه امیدی باشه. They let me see the warden. The warden is the boss of the prison. Yes. بالاخره ماسی که واردن بهش اجازه داده. I said, can I come? He said, why? میگه یعنی رئیسی که بوده که اسمش واردن بود بهش گفته تو برای چی میخوای بری؟ He said, well, okay, maybe you can come every second Saturday. میگه ممکنه شنبه هر هفته 6 o'clock in the morning. ممکنه شنبه 6 صبح بتونی بیای. I thought I can hardly contain my excitement. میگه که مسلمه دیگه اون موقع خیلی مشکله برای من تا که بتونم بیام. There with a couple of my African friends. میگه بالاخره تعامل کردم با دو تا دوستای آفریقایی خودم. They had some drums. اونایی که در حالت مثلا موزیک میزدن درام چیزایی میزدن با صورت درام ماری. I take the instruments too, but we all we had was drums. بالاخره دو تا دوستای من که موزیسین بودن اونا رو برداشتم. And there they opened the gates, big metal gates. میگه خب بالاخره دروازه آهنی خودشون باز کردن. We went to the far end. There were more gates, big bars, thick bars like that with a big chain. میراهای بزرگ و درهای متعدد آهنین با بود. نه فقط درهای آهنین متعدد. And they had a key and they opened the lock and the big heavy chain fell to the floor. They opened. می‌بینید وقتی کلیدها با زنجیرهای سنگین خودش هر کدوم اینا رو باید باز می‌کرد باید در باز می‌کرد تا ما می‌رفت وارد یک دروازه دیگه می‌شدیم. We went in. بالاخره رو وارد شدیم. We said to the guards, "You're coming too." میگه گاردن گفت یعنی محافظکار گفت تو هم بیا. They said no. نه گفت من نمیام. And they closed the gate. بعد دروازه رو بستن. البته نمونهش برای منم اتفاق افتاد. I went up to the front. میگه موندم جلو همون جلو واسطه بودم. Then they opened some other gates and some prisoners came out. میگه بعضی از این دروازه ها رو باز کردم و چند تا از این زندانی‌ها از دروازه آمدن بیرون. About 150 came out that day. 150 نفر آمدن بیرون. They wear a pair of shorts. میگه خب مسلم شلوارهای کوتاه داشتن. Flip flops. و کفش خیلی پاشنه که خوابیده. Torn t-shirts. تیشرت‌های پاره. They're very thin. ولی خیلی لاغر. Tuberculosis. یه مرض سل داشتن. بله خیلی ممنونم متشکرم. سل مسلول. Scabies. They don't have soap to wash them. آره یه مرض دیگه هم داشتن که ما یه اسم خوبی خارج که نه ولی خارج ولی یه درد مرضی هم از اسمش And of course some of them had AIDS. بعضی هاشون هم مرض ایدز داشتن.
2 days before, they took 2 of them who died, and they unceremoniously threw them in a dump truck where they went and buried them in a potter's field. از همون ایدزیات دو تاشون مرده بودن و با اینا رو با تراکتور انداخته بودن دفنشون کرده بودن. And I thought to myself, oh Jesus, what should I say to these men? خب مسلمان در این موقعیت با این مریضی ها اینا از خدا خواست که من برای چی هستم، من چیکار میکنم؟ There's a boy 13 years of age. میگه به یه پسر بچه 13 ساله مونده. Do you know what he stole? 2 pigeons and $5. Say it again, please. 2 pigeons, 2 birds and $5. Okay. میگه با همون 5 تا گنجشک و با $5. He's in the prison. اینا بوده که اونم میداخت بودن تو زندان. Another one is, his name is Bartholomew, and he worked for the government, but he's in there for corruption. اون برای دولت کار میکرد ولی کارهای ناشایسته انجام داده بود. Another one, his name is Sungali Jacob, and what he used to do was he used to cut heads off, and people would buy them and plant it in the garden, and then you get voodoo power of the devil. خب متاسفانه یه عدم اینطوری مریض بودن سر رو میبریدن مینداختن دفن میکردن و از اونجا برداشت میکردن برای مثلا یک بودیست که یک عبادت میدونستن اینا یک رسم عبادت خودشون میدونستن. And you look in their eyes. وقتی همه اونا رو چشاشون رو نگاه میکردن. And I say, what's the difference between them and me? میگه همون موقع فوری نگاه کردم گفتم چه فرقی میکنه بین اونا و من؟ Have I ever stolen something, maybe even from my mother's purse? آیا همون که بود از شرح مادر شما منم همون از اونجا به دنیا نیامدم؟ Jesus says, you know, it's not like killing somebody, but if you hate somebody as much as you want them not to be around, that is like killing. یا وقتی تو به یکی رو بگی احمق بگی یا به یکی متنفر بشی به از شخصی درست همون کاری که داره از یه زندانی انجام داده. And the Bible says all have sinned and all have come short of God's glory. بعد طبق یوحنا رومیان فصل 3 آیه 23 میگه همه گناه کردن و همه از جلال خدا واصلن. If we say we have no sin, we deceive ourselves. اگر که هر کدوم ما بگیم ما بیگناه هستیم یعنی در واقع در حضور خدا خودمون رو فریب داریم. And the truth is not in us. و دیگه حقیقت در میان وجود ما نیست. اما if اگر we confess our sin, و اگر با صادقانه اعلام کنیم گناه خودمون رو He is faithful and just to forgive us our sin and to cleanse us from all unrighteousness. خداوندی که وفادار است خداوندی که هست اگه به گناهان خودمون اعتراف کنیم او گناههای ما رو میبخشه. And I said to them, you've done wrong. Yes. I have done wrong. Say it again. You have done wrong. I have done wrong. بله همه ما شما اشتباه کردیم منم اشتباه کردم تو زندگی خودم. But Jesus came. ولی عیسی مسیح برای همین اومد. And He gave His life for us. او زندگی خودش برای ما داد. And even though you're in a prison right now, there are many people in this world that don't have walls around them, but their hearts are in prison. And Jesus came to forgive us. He came to set us free. To do a miracle in our lives. And today I'm going to invite you to come and make a commitment to Christ. To turn from your sin. And turn to Christ. And I'm inviting you to come. And many of those men came. They bowed the knee. And more important, they bowed their heart. شک و تردید بذار کنار و بیا پیش خود عیسی مسیح بگو من در حضور تو فقط به تو گناه کردم و بیا اعلام کنی گناه تا بدون کار خوش انجام بده در زندگی. And they became Christians. و بعد هر کدوم شما که به مسیح ایمان نیاوردید اون موقع وقتی ایمان کنید به داشته باشید که عیسی مسیح به خاطر گناهان بشر مصلوب شد دفن شد روز سوم از مردگان قیام کرد اون موقع است که به مسیح ایمان میارید. They started to memorize the Bible. و بعد از اون خود کلام خدا رو می‌خونید و شروع می‌کنید از کلام خدا حفظ کردن در زندگی خودتون. They started to pray. بعد آماده میشید برای دعا کردن در خدا. They
they started to sing. بعد کم کم مثلا درگاهجان شروع میکنید که برای خداوند سرود میسرید. Choirs. سرود میکنید. La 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 la. با صدای هارمونیک خودش در خداوند جلال میده. Nous acclamons le Seigneur, nous acclamons. Oh, that's what they would say. We worship you, Lord Jesus. ما برای خداوند با صدای ملودی خودمون سرود میخونیم و با شادمانی میاییم به حضورش. You know that man that used to, he said, I want to be so close to God that if I ever get out, I want to tell all my friends and the people from my people group all about Jesus. همون کسی که قاتل بوده، همون که سرا را میکشت دفن میکرد، همون بعد به مسیح میگه من روزی هست که من بیام از زندان و همه میگم عیسی مسیح کی هست. And the government worker Bartholomew, he said this, and I quote, I would much rather stay in this hellhole for the rest of my life and live for Christ than go back out into the world and serve the devil. میگه دیگه من از این بعد که وقتی که با شیطان داشتم خدمت می‌کردم برمیگردم سر اعتماد دولت گاورمنت اون خواسته ها برمیگردم به مسیح خدمت میکنم. We did what we could to help them. We gave them medicine, we gave them food, we did all kinds of things. ما سعی می‌کنیم با وسیله کارهای خوب خودمون، وسیله دوا و وسیله امکانات به مردم رفاه بدیم بهشون. But you know what? ولی متوجه بشید We went home for a bit, we came back, the warden, the boss of the prison says, why did you leave? تا آخر نهایتاً بعد از این کارهایی که انجام شده خودمون رئیس زندان ما گفت برای چی داری میرید؟ The prison has changed. تو زندان رو عوض کردی، مردم زندانیان رو عوض کردی با صحبتاتون. These guys are happy. اینا خیلی خوشحال شدن الان، خوشحال هستن. Some of them don't even want to leave. دیگه دلشون نمیخواد برن. Because they have found a new family over here. متوجه شدن که اینا با هم دیگه در مسیح ما آورده و همه با هم دیگه خانواده شدن در زندان. Friends, I worked in Dubai, I worked in Abu Dhabi, all the money in the world. Some people are so poor, all they have is money. من در ابوظبی و در دبی در کشورهای یونایتد عرب امارات خدمت کردم ولی همه زندگیشون پول شد. Jobs, you know, Apple, computer and all that. You know what he said in the last days of his life? He said, finally I realized that a $30 watch or a $300 watch tells the same time. But I didn't catch this part. Steve Jobs. Yeah, Steve Jobs, yeah. He said, when he was almost dead, he says, you know, a $30 watch or a $300 watch tells the same time. میگه وقتی که اون استیوی که داشت میگه چه برای من چی $30 باشه، چی $300 باشه، چی چیزی باشه در لحظه مرگ خودش چی تأثیری براش داره که بتونه اینا رو ارزشیابی کنه برای خودش. ولی در حال مرگ بود دیگه. And the $300 watch doesn't make me any happier. چی $30 باشه، چی $300 باشه دیگه من در حال مرگ برای من تأثیری نمیکنه از چیزهای مادیات دنیا. And Jesus, no matter our circumstances, has come to change our hearts and our lives. میگه در هیچ فرقی نمیکنه برای عیسی مسیح در چه موقعیتی حالی هستی، او میاد برای هر کسی که اعلام گناهکاری رو بکنه، اعلام کنه که گناهکار است، او رو میاد وارد قلبش میشه و نجاتش میده. And I remember the metal doors closing behind us. بالاخره یادتون باشه که وقتی ما وارد زندان شدیم اون در آهنی بر روی زندگی ما بسته شده بود، در بسته نه در باز گذاشته بود، بسته. And we started to walk up back to my home with my African friends. و منم چیکار کردم در حالی که مثلا منم با وسیله دوستای آفریقایی خودم خارج شدیم از زندان. And I couldn't help but think. ما ولی نمی‌تونستیم کاری انجام بدیم ولی همش داشتم فکر می‌کردم. I could have missed some of the most wonderful things, the most wonderful miracles. من یک قسمتی از چیزهای معجزات اونا رو میس کردم، از دست دادم. I could have kept that little kernel in my life. ما میتونستم همون یه تیکه دونه که الان هستش که در یا هستش ما میتونستم بذارم اونجا ولی نکارمش. But by God's grace, ولی با وسیله فیض عیسی مسیح رفتم زندان. He helped me بالاخره من کمک کرد که من بتونم ترسم برداشته بشه برای تو زندان plant that kernel. و بدونم این دانه گندمی که میمیره رویده میشه، من این کار در زندان انجام بدم برای زندانیان. And I saw a miracle. و بالاخره نهایتا معجزه عیسی مسیح در زندانیان دیدم. Friends, your life is like a kernel. زندگی شما همه با من مانند یک دانه گندم هستش.
God brought you here to Canada. دلیل اینکه شما رو که خداوند آورده تو کانادا هر کدوم It's wonderful. میگه این معجزه آساس خیلی مهمه، خیلی عالی است. But so often we look for other things to give us. ولی متأسفانه بعضی موقع ما دنبال به جایی که نجات پیدا کنیم و بدونیم کار خداست که ما رو آورده اینجا، دنبال ایستگاه قبول میشیم یا نمیشیم، بعدش هم قبول میشیم خداحافظ از این کلیسا میریم بیرون و دنیا رو نگاه میکنیم و مسیح نگاه نمیکنیم که چه کارهای درونی در زندگی ما انجام میدیم. Jesus says, "Give me your life." میگه عیسی مسیح زندگی تو رو میخواد And serve me. و خدمت تو رو میخواد، خدمت بکنی. And when you serve me, وقتی که خدمت به من میکنی you will find life. و اون موقع است که زندگی معنای زندگی رو میفهمی، زندگی رو پیدا میکنی، زندگی رو Love, hate, محبت، تنفر، doubt or belief. شک، باور. Live for myself or live for him. زندگی کنم برای خودم، زندگی کنم یا برای اون زندگی کنم. Friends. دوستان من، عزیزان من، فرزندان خدا. Oh, he wants so much for you. او خیلی خونبه‌های بزرگی رو برای شما داده، خونبه‌های زیادی رو برای شما داده. Your life is precious. میگه زندگی شما خیلی با ارزشه. Give it to Christ. بده زندگی تو برای عیسی مسیح. And perhaps maybe there's problems in your family. ممکنه که مشکلات و گرفتاری‌هایی در زندگی شخصی شما و خانواده باشه. Perhaps there's problems at work. میگه ممکنه که مشکلاتی رو در سر کار داشته باشید و امیگریشن داشته باشید. Perhaps there's other difficulties. You have health problems. ممکنه یه عده شما الان مشکلات مریضی داشته باشید. But Jesus says, "Come to me. عیسی مسیح میگه بیا پیش من. Give me your life, بده زندگی تو به من بده. and I will be with you. من تا ابد با تو خواهم بود. Trust me. اطمینان به من داشته باش. Serve me. خدمت کن به من. Love others. عاشق خدمتگزار باش، عاشق مردم باش. And you will see miracles. بعد اون موقع اینه که وقتی یه رنگ کردی بعد معجزات رو منو در زندگیت میبینی. So Jesus said, عیسی مسیح گفت I didn't say it. من نگفتم. Pastor Sam did not say منم it. نگفتم. Jesus said it. عیسی مسیح میگه. Jesus does not lie. عیسی مسیح دروغ نمیگه. I tell you the truth. من به شما حقیقت میگم. Unless a kernel of wheat falls to the ground and dies, اگر دانه گندم روی زمین بیفته، it remains a single seed. حتی دانه یک دانه از گندم بیفته، اما If it dies, اگر مرد، if it's planted, اگر اونا کاشتش، a miracle will happen. بعد معجزه رو در زندگیت میبینی. And one seed will be multiplied. بعد همون دانه کاشته میشه، هزاران میشه. یعنی منظور که شما هر کدومتون آنتیک نباشید، بیشه عیسی مسیح بگید که منم آنتیکم آمدم، هر کدومتون کلام خدا رو بشنوید، بدید، مثلا من داشته باشید، بدید به مردم و مردم نجات بدید. احتیاج به نجات دارن، نه که هر کدومتون بعد بگید من ایمان آوردم دیگه برای خودم. نه، ما برای مردم، اگه محبت دارید، عشق دارید، باید به مردم بگید، کلام خدا رو انتقال بدید به مردم. And you will find life. تو بعد اون موقع زندگی واقعی رو متوجه میشی. Persian New Year is around the corner. بعد دیگه 24 داره میاد، بخاطر که میگه داره عید نوروز هستش، بیایم ما قرماق ماهیگیریمون رو فرمون بذاریم، آماده کنیم، اینا رو وارد کجا کنیم؟ کلیسا کنیم، مثلا شام هم که مجانی هست. Spring is coming. بهار هم داره نزدیک میشه. Plant your life. پس بهتر از این که اصلا برای اونا دانه بکاریم که بیاریمشون و نجاتشون بدیم. Oh Jesus, عیسی مسیح، we give our lives to you. ما زندگیمون رو به تو دادیم. Thank you for the amazing things you've done. متشکرم که کار عظیمی رو برای ما انجام دادی. I thank you for each person here today. متشکرم برای تک تک عزیزانی که در حضورت هستن. You love them. تو من میدونم عاشق ایناست. You care for تو them. اهمیت برای زندگی آنها دادی. And I pray for each one who have difficulties من برای هر کدوم مشکلات هر کدومشون برای دعا میکنم. in their joys and their sorrows. و دوست دارم که همون آرامش خوشی مسیح در زندگیشون باشه. That when we come to you, تا بیام پیش تو. take my life زندگی من به تو متعلق. and trust it for you. و میدم وقت من به تو میدم. And I ask this in the powerful name of Jesus. و تمام این دعا رو به نام عیسی مسیح دعا میکنم. Amen. آمین. از هم برادر جرالد اجازه ما اونجا هستیم. خدا بشکر. برای جلال او من ابزار نشون که ابزارم همه جلال برای عیسی مسیح است. یادتون باشه ما وقتی کلیسا میان we have to glorify him not glorify ourselves. آمین.
آمین. خدا رو شکر. هر کدوم از اون دوست دارن که قلبشون رو به مسیح بدن، یا هر کدومشون دوست دارن که براشون دعای خاصی باشه. کشیش وحید رضایی و من سیامک و همچنین برادر من جرالد اینجا هستش براشون دعا کنم. محبت خدای پدر، فیض عیسی مسیح، مشارکت روح القدس با شما باشه. خدا یار داخل شما باشه. من میگم یه چیزی هم گم کرده داریم. دوستی مسیحانه نثار روی شما و تمام مردم ایران، خصوصا سرکردگان ایران، نیروی مسلح ایران، نیروی هوایی، دریایی، زمینی، نیروی پاسداران. خدا یار شما